دستگاه‌های دست دوم PVC و کلا تولید PVC را به هیچ عنوان نخرید. این دستگاه به خاطر هزینه زیاد همکاران به شما وعده ورق با کیفیت میدن و هیچ گونه تولید روز رو شما نمیتونید باش تولید کنید. شما رو متحمل ضرر زیان بسیار بالایی میکنن. این دستگاه شما با عدد 3 الی 4 میلیارد دستگاه میخرید، ولی موقعی که میخوان تولید روز رو انجام بدین بالای 3 میلیارد هزینه تعمیرات داره. هزینه تعمیرات شامل یک سیلندر مارپیس 500 میلیون، یک قالب الان سفارش بدید از چین برای شما ساخته بشه و ارسال بشه 2 ماه دیگه دست شما برسه با هواپیما ارسال بشه 1.5 میلیارد. کالیبره در صورت که آب کرمش از بین رفته باشه هر کدوم این کالیبره ها بالای 100 میلیون هزینه آب کرم داره. لاستیک های غلطک اگر بالای 4 سال دستگاه خواب رفته باشه تمام این لاستیک ها حالت خشک پیدا کرده و این لاستیک ها باید ترمیم بشه. هر غلطک دونه 200 میلیون هزینه ترمیم لاستیکه. برابر میشه با 16 تا 20 میلیون 16 تا 20 میلیون که انجام بشه 340 میلیون هزینه تعمیرات لاستیکه. تمام جک های پنوماتیک به خاطر فرسایش دچار مشکل شده و باید تعمیر بشه. عملا شما پولی که برای دستگاه دادید به عنوان شاسی دستگاه دادید و نمیتونین با اون دستگاه تولید روز و تولید با کیفیت روز رو انجام بدین. به خاطر اینکه تولید با کیفیت روز به خاطر تکنولوژی روز انجام شده، نه دستگاه قدیمی. دستگاه قدیمی تکنولوژی قدیم را تولید میکنه. دقت کنین بدون مشاوره وارد تولید نشوید. دستگاه نو حتی خرید کنین اون هم باید مشاوره بگیرین، چون موقعی که اطلاعات نداشته باشین دستگاه قدیمی را به صورت روز به شما تحویل داده میشه و خیلی از امکانات روی دستگاه جدید نصب نشده. دوستان دقت کنین دستگاه‌های جدید قدیمی داخل ایران که خواب هستن و تولید انجام نمیدهند به گفته همکارها و دوستان وارد این بازی میشوید ضرر زیان فوق‌العاده بالایی انجام میشه و 2 ماه و نیم زمان نصب انجام این کاره و بعد از 2 ماه و نیم از شروع به تولید میکنید با کلی ضرر زیان ضایعات شما دستگاه تحویل میگیرید و واقعا جبران این ضرر زیان فوق‌العاده سخت و طاقت فرساست.